با پدر و مادر چیه؟ میفهمیدگی‌تره، کلانتر سین سال رفتگی‌تره میفهمن. اما اگر پدر و مادر انتخاب کنند و جوان با مقبول نشود چی؟ خیلی نمیدونم. البته پدر و مادر، برای که یگان پدر و مادر با بعضی فرزند نیستن انتخاب رو درست میکنن. اگه کمه که آدمایی که انتخاب ناز کنن، انتخاب باید در خیلی باشه که آدم مقصد خطا نکنه در انتخاب خودش. هست جوانایی که انتخاب میکنن همدیگه چون که خوشبخت نمیشن. برای که انتخاب درست میکنن. در ملت ما خیلی چیزا وجود نداشتن. این وقت‌های اخیر همین به درجه آمد رسید. 40 روز 20 روز زندگی میکنن جدا میشن. تا از طرفی دختر میشه تا پس پسر میشود. سبب همون چیز بسیار سراسیمه شده، نپرسیده، حیات دیوهای پدر و مادر حیات دیده است، کلام کرده است و هیچ وقت در راه بدی فرزند نمی رود. برای همین پرسیدن و اجازت پدر و مادر بسیار بسیار خوب است، برای حرمت عزت اونا. با هر دویش هم اگر درستی کار بیاید زندگی اونقدر خوش نمیگذاره. در گفته پدر و مادرم کنیم اگر بهتر میشود، لیکن خواهش خودشون با بهتر است. باید که هر یک جوان خودش همسر خود هم قدم حیات خود انتخاب کنه. جوانان باید خودشان انتخاب کنند. اگر پدر و مادر انتخاب کنند در آینده باشد که مشکلات شود، بعد کودک به پدرشون میگویند که این کاری شما بود که من همین خیال زندگیم برپا گردید. نه چه فرزان اولی چه انتخاب میکنه اینجا Евросоюз неку да 5 سال پدر مادر باید رشد کنه. انا امبودسمن شکایت کرده است که بعضی عائله ها با شخصای سوم دخالت میکنند، یعنی که پدر و مادر رو. امبودسمن کی و کی وای کدگی همین جوبا موندگی خلق وای کدگی امبودسمن ну что امبودسمن دیگه کار نداره. زندگی شخصی آدم خودش است. پدر مادر حق دارن که بگن که چی روی برکنیم تا مجبور کردم به فکرم خوب نیسته. بعد اگر معقول نباشد میتونیم که مقصد بگیم خانگیمونه که اگر عائله میفهمیدگی باشن مقصد به تصمیم کودکشون چی میشن احترام میگذارن. ولی ну جوان باید خودش همون دوست داشتهش رو یا که خواسته دلش رو به خانگیش نشون دهد با یک دیگر فهمی یا که آنها کسی که به شما نشون میدن با هم دیگر فهمی همسر آینده‌اش رو انتخاب کنند. یعنی نظر اونها رو هم میشنوید. خیلی شد مجبوری مودا میگن که اول دختر شبیم بعد اول اوچه شبیم بعد دختر شگیرم خیلی مسئله که نه وای باشه. فکر میکنم که اگر همو چی دختر باشه چی خودی همو پسر باشه اگر همو آدم شناسه یا خوب کمک جوانان شناس شوند بعد این خیلی بعد خانگی که وای دیدن موافقه کردن بعد دختر که وقتی که روزی باشه پسر که وقتی روزی باشه یم نغزه اصلا بگوی باید که دخالت نکنند جوانان در ایتا او روسو میگن یخنیوی بره اما با شما برای همین خیلی اگر برای حرمت عزت البته آنها دو گرفتن در گفت سلامت